قشنگ عوض کردی. دختره فهمیده بود تا 3 ماه بیشتر اینا با هم دوام نمیدن ازدواجشون. کسی که 4 سال دوست بودن با هم 3 ماه دوام رو الان داره مهریه میده پسر. اینجوری شد تازه اون خودش پوزیشن پیدا نکرد، پسره پیدا کرد، پسره برای این میده. خب ما توی مسیر صعود به قله پهنه حصاریم و توی یه روز برفی با هوای فوق‌العاده، مه میاد، مه میره، آفتاب میشه، برف میاد و همه چیز عالیه. برف اونقدر نیست که لازم باشه برف کوبی کنیم و با سپهر و امیر اومدیم. تا قله دیگه تقریبا چیزی نمونده، یه هوای فوق‌العاده و یه صعود دلچسب و واقعا توی این صعودا
ویدیو گرفتن خیلی کار سختیه، حالا هم از جهت اینکه نفس زیاد برای آدم نمیمونه، هم از این جهت که دوربین و سپایه نمیشه در آورد گذاشت و برداشت، باید به دوربین موبایل بسنده کرد. ولی خیلی روز خوبی بود، خیلی جاتون خالی. همین گام برداشتن هم مهمه. این تو ممکن همون رو بیای گامات بلند باشه، نفس تنظیم نباشه. احوال تیم چطوره؟ عالی عالی، بتونیم برسیم آفتاب هم در بیاد خوشحال‌تر میشیم. عالی عالی داره میمیره. خیلی هم سود سختیه. آره زیاده خیلی کیف میده. تقریبا این بالا قله است و دیگه فاصله زیادی نداریم و هوا هم که فوق العاده است. یه نکته‌ای که توی روزهای برفی، حالا چه پاییزی چه زمستونی، خیلی مهمه اینه که چون مه میگیره و هی بازو بسته میشه، اینکه مسیر رو بلد باشید یا از GPS استفاده کنید خیلی مهمه. چون وقتی که برف هم اومده معمولا همه جا یه تیکه سفیده و احتمال اینکه اونم مشکیه، گم بشید هست. سنگا همه مشکیه. دروغ میگه، هیچ هم گم نمیشه. بندازید تو مسیر بیاید. یه نفر از قبل شما رفته بالا، هم بندازید تو پاش برید بالا. دیگه حالا این دو راه پیشنهادیه دیگه، یکی اینه که من پیشنهاد دادم، یکی اینه که آقای مهندس پیشنهاد دادن. ولی نه، خیلی مهمه که مواظب باشید، همیشه این جوانب ایمنی رو تو این سفرها رعایت بکنید، چون قراره که لذت ببرید و قرار نیست که به اتفاقات ناگوار منجر بشه. نه چند تا اتفاق ناگوار افتاده. یکی از داستانایی که توی کوه خیلی مهمه بعد روانی قضیه است. سپهر یه نیم ساعت پیش او دارم در راستای اهداف تو حرف میزنم. چه اهدافی؟ بگو ببینم چی. سپهر یه نیم ساعت پیش گفتش که رسیدیم نهای این قله هستیم، همین سنگا، و نبود. شما وقتی فکر کنی که 2 دقیقه دیگه میرسی به قله، بعد میرسی میبینی اونجا قله نیست، نگاه یهو انرژی تحلیل میره. بنابراین خودتون گول بزنید. آره، یه گروه بالاتر از ما هن، یه گروه پایین تر از ما هن که دارن به ما میرسن و با اینکه فکر میکردیم خیلی نزدیک به قله ایم و اون ویدیویی که نشون دادم گفتم اینجا قله است، الان اونجاییم و اونجا قله نیست. و روی GPS چک کردیم دیدیم که شب دراز است و قلندر بیدار، ولی بسیار بسیار زیباست همه چیز. پشت سر رو من اگه نیفتم بهتون نشون بدم، مه کامل، واقعا قشنگه و یه جزئیات و دیتیل های خیلی ریزی هم اینجا توی طبیعت معمولا اتفاق میفته که واقعا چشم نوازه. ببینیدشون. محشر دارم میگیرم. خب سپهر یه گزارش وضعیت بده. والا به ما گفتن اینجا مسافتش کمه،
ما هم گفتیم خب سبک 2-3 کیلومتر می‌خوایم بریم بالا یهو قله است. اینترمدییته. و اومدیم دیدیم بله 1000 متر صعود ارتفاع داره، چه جالب. اومدیم و اینا گفتیم خب حالا خوبه برف نیست. بعد دیگه الان برف هم که می‌بینید ماشاءالله هست و شیبم الان استراحت بهمون داده. اون شیبی که قبل از الان بود به قرآن دماوند کمتر بود شیبش. و یا حالا قله‌ای که ما نمی‌بینیم، اگه شما می‌بینید بر ما بگید. نمی‌بینیم ولی میگن این طرفیه. ولی خب خوشبختانه مسیر یه مقداری از شیبش کم شده اینجایی که هستی. این خودش معمولا یه استراحت حساب میشه دیگه. یه ذره بدن خستگیشو میگیره و خاکوبی برف داره. خاکوبی برف داره ولی اونقدی برف نیومده که به نظرم خیلی اسم برف کوبی داشته باشه. آره یه تجربه دشت هویج ما داشتیم. تجربه دشت هویجمون انقدر وحشتناک بود که اصلا قادر به گرفتن فیلم جز در موارد اندکی عکسای خیلی تک و توک نبودیم. فکر میکنم سپر تو دماسنج داشتی تن منفی 10 بودیم درسته؟ آره ریل فیلش نبود. دماسنج حدوداً 10-12 درجه زیر صفر نشون میداد. اون روز ما اولین تا 70 سانت هم برف بود. آره حالا شاید همینجوری که دارم اینو تعریف میکنم بتونم یه تیکه های از اون فیلمو مونتاژ کنم این رو. ما تقریبا تا منتهای علیه پا فرو میرفتیم توی برف، کامل توی برف فرو میرفتیم و مسیری که شاید پیمودنش در حالتی که حالا برف نباشه یا برف سطحی باشه 1 ساعت طول میکشید، فکر میکنم 3 ساعت 4 ساعت ما درگیر بودیم. هوا هم هی سرد و سردتر شد و واقعا من احساس خطر یخزدگی انگشت کرده بودم. یعنی هیچ جوره دیگه دست گرم نمیشد، به هیچ وجه دست گرم نمیشد، حرکت خیلی محدود شده بود، واقعا ترسناک بود. ولی الان خیلی این برفکوبی حتی به اون نزدیک هم نیست و به سمت قله در حرکتیم. ارتفاعمون 2000 چقدریم؟ 3200 100 متر دیگه ارتفاعی تا قله فاصله داریم و فکر میکنم از روی جی پی اس شاید حدود 40 دقیقه 45 دقیقه اگر پیوسته بریم تا قله بیشتر راه نداریم. ولی مثلا یه همچین چیزی رو که من میرم یه حس این که آقا هیچی نمیتونه منو چیز کنه، مثلا عقب بشونه یا من کم نمیارم. خودم چیه؟ نمیتونه جز خودم و اون تصمیم لحظه‌ای. آره یکم حس قدرت خوبی بهم میده، قدرت اعتماد نفس. تقریبا هیچ چیز جز سفیدی مطلق نیست، آرامش محض و من یه انقدی آب آورده بودم به هوا اینکه هوا سرد، مصرف آبمون کمتره، بی خودی بار اضافه نکشم. ولی به علت حجم بالایی که بدن تعرق داشت و گرممون شد آب تموم شد. و خیلی علمیش هم نکنی. آره خلاصش آب تموم شد. حالا ببینیم چی کار کنیم به برف روی میاریم. از جاهایی که تمیزه برف رو برمیداریم میریزیم توش به این امید که ایشالله این آب بشه تا بالا، تو دفعه بعد که تشم میشه یه ذره آب داشته باشیم. ولی خب من چشم آب نمیخوره همچنان. خب ما
تقریبا دیگه نزدیک قله ایم و واقعا انتظارمون از این انتهای مسیر این اتفاقی که افتاد نبود. با اینکه میدونستیم شیب تون میشه ولی یه مقدار اشتباه محاسباتی و ذهنی داشتیم. از نظر روانی خیلی اثرگذاره و این شد که یه مقدار این اواخر رو سخت تر پیمودیم، ولی خبر خوب این که نزدیکیم به پایان و سخت بود ولی مثل همیشه لذت بخش. برای اینکه عکاسی بخوایم بکنیم هنوز سوژه خاصی خیلی ندیدیم چون مه خیلی غلیظ بود، ولی خب به قله امیدواریم. داستان اینجوریه که ما رسیدیم به نزدیکای قله ولی هرچی میریم نمیرسیم. ولی من تجربه صعود به توچالو دارید یا نه؟ قله توچال اونم از امیری به بعد اینجوریه سپر؟ یا تا امیری اینجوریه؟ آره پناهگاه امیری رو شما میبینی ولی هیچ وقت بهش نمیرسی. یعنی مثلا شما روزها صعود میکنی توچال به پناهگاه امیری نمیرسی. این قله هم اینجوری شده، کل مسیر تا اینجا یه طرف، از اینجایی که قله دیگه دیده شده به بعد یه طرف. نظر شما؟ سخته، واقعا سخته. کفش سربازی هم نپوشید، یخ میزنید. لباس سربازی چطوره؟ لباسش خوبه، این کفشش جالب نیست. دو تا قدم برمی‌داری میبری قشنگ. معمولا من تو سفرها خیلی بد اخلاق میشم چون خسته میشم زود. بعد سپر خیلی سفر من نزدیک بمیرم. بعد سپر خیلی علاقه داره که در اون لحظات فیلم و عکس تهیه کنه که به هر حال به یادگار بمونه. احساس میکنم الان وقت انتقام رسیده و فرصت خوبیه که من وضعیت سپر رو شما نشون بدم. امروز واقعا در توانم نیست. به خدا کفش تاثیر داده، پام داره میشه. حال روحیت چطوره؟ از حال روحیت حال روحیم حقیقتش بدی نیستش، دارم به غذا و اینا فکر میکنم خوبه. بنظرم از اون چیزایی که میخوام بخورم خوشحالی میشه. آره الان دفعه سوم چهارم فکر میکنیم که همین رسیدیم به قله و کماکان دوره شیب خوبی. من دارم میبینم که جالب نیست. آقای مشایخی نگاه کنید، البته کوتاه انگار نه؟ آره کوتاه، نه کوتاه. البته من اینو اضافه کنم که سپر خیلی اینا نیست، جاپای اینا نیست. من اینو اضافه کنم که سپر خیلی جلوی دوربین خوشو سانسور کرد. یه حال زاری بود و متاسفانه اونو به تصویر نکشید. جلوی دوربین خیلی یه کاور قوی اعمال کرد، حالش خیلی خرابتر از این چیزیه که میبینید. و اینکه بعد از مشقت‌های فراوان ما رسیدیم به قله پهنه‌حصار. الان چند قدم دیگه تا قله بیشتر نداریم. ارتفاعمون هم 3300 و تقریبا 70 اگر اشتباه نکنم و اگر ساعت درست نشون بده جی پی اس رو چک نکردم. و مسیر رفت این صعودمون تموم شد. اینجا میمونیم، یه ذره غذا میخوریم، استراحت میکنیم و بعد تو این هوای فوق‌العاده مسیر برگشتمون رو شروع میکنیم. خب ساعت حدوداً که ما تو یک هوای بسیار سردتر از هوایی که رسیدیم عزم برگشت کردیم و این مسیر صعود 5 ساعته رو الان باید برگردیم به سمت پایین. دست منم داره گرفتن این ویدیو یخ میزنه و تجربه فوق‌العاده بود قله پهنه‌حصار و امیدواریم که این صعود موفق هم داشته باشیم. این سفر تموم شه. ما فهمیدیم که توی قله مجاور بودیم، روی قله مجاور بودیم و روی قله اصلی نبودیم. مجبور شدیم یه کاهش ارتفاع داشته باشیم و بیایم دوباره به سمت قله اصلی. بریدیم ولی رسیدیم.
و نهایتاً قله آقا اینو ببریم اونجا. من از همون قله قشنگ‌تری بود. قله مجاور رو بچه‌ها به عنوان قله زیباتر انتخاب می‌کنن. این هم تابلو قله. بالاخره رسیدیم به قله پهنه حصار و واقعا اینجا دیگه ولم کن. تجربه خوبی بود. بچه‌ها نظرتون چیه؟ چطور بود؟ صعود چطور بود؟ در مقایسه با صعودهای قبلی چطور بود؟ یه اذیت کرد. ما 2 ساعت پیش فکر کردیم رسیدیم. گفتیم اینه. گفتیم بعدیه. دیگه رفتیم به جا نشستیم گفتیم دیگه واقعا اینه. من گفتن نیست این تابلو رو. دیگه اومدیم ما پیداش کردیم بالاخره. ولی ارزشش رو داشت که برگردیم. آره واقعا ارزشش رو داشت. همیشه نگران فرودم تا صعود. نه دیگه فرود رو سریع میریم پایین ان شاءالله. بیا وایسا بگیریم بریم. الان عکسو میگیریم. خب ما از قله اشتباهی که توش بودیم برگشتیم به سمت قله اصلی و به نظرم واقعا حیف بود اگر این اتفاق نمی افتاد. دم اون گروهی که تعقیب اون کردن و گفتن آقا برید بالا 5 دقیقه راهه، ولی خب این ساعتی تو شیب بودیم گرم و الان داریم برمیگردیم پایین. همونطوری که فکر کنم یه ذره ترم بهتون گفتم بچه‌ها یه ذره جلوتر دارن میرن، تقریبا هیچی دیده نمیشه، هم برف میاد هم مه و اتمسفر بسیار لذت بخشه. بسیار صعود خوبی بود، بسیار راه درازی برای فرود در پیش داریم ولی خیلی خوش گذشت و فکر میکنم خیلی فصل خوبی بود برای صعود به پهنه حصار. ما که خیلی لذت بردیم، امیدوارم اگه شما هم تجربهش کردید لذت ببرید. فکر میکنم از آذر به بعد تجهیزات زمستونی خیلی حرفه‌ای میخواد، چون که شرایط همین الانش هم از یه جایی به بعد یه مقدار سخت و زمستونیه. بنابراین حتما با رعایت کامل جوانب ایمنی برنامه ریزی کنید و سفر کنید. جی پی اس رو به هیچ وقت یادتون نره، به خاطر اینکه تقریبا هیچی معلوم نیست. ببینید تقریبا هیچی معلوم نیست و اگر به پهنه حصار اومدید امیدوارم شما هم مثل ما لذت ببرید. خب به بچه ها رسیدیم، اینجا نشستن کشون هم که وایساده. متاسفانه یه مصدومیت زانو داریم و به نظر میاد که برای برگشت شب دراز است و قلندر بیدار. آره چپم گرفته اصلا خیلی درد میکنه. نگم مثلا حالا ببینیم جلوفانت اثر میکنه. جلوفن خوردی؟ آره خوب نیست مسکن میخوری انقدر. می‌بینی بعد چند سال من بریم مسکن و همین الان قبل از اینکه ویدیو ازت بگیرم داشتیم میگفتیم من هفته‌ای چند تا مسکن میخورم و اثر نمیکنه و نمیدونم بالاخره چکه اول شما قربونشم. منم سنگور چه قرمز میبینم. داشتی راجع به اتمسفر اینجا متفاوتش با اتمسفر آره داشتم گفتم خیلی هواش چیزتره اینجا، انگار زودتر زمستون میاد. آره خیلی متفاوته واقعا. حالا این واقعا مثل زمستونه چیزه. الان یعنی توچال اینجوری نیست؟ چرا تو توچال هم اینجوریه دیگه؟ توچال اینجوری نیست تو این الان. نیست؟ الان اینجوریه؟ فکر کنم هست دیگه. البته اینجا یه ذره برف از قبل هم هست. آره اینجا برف. اونجا برف هست ولی گرم‌تره به نظرم. الان بعدش نمیاد بیاد. الان داره میاد دیگه. آره داره برف میاد. لباس تو فکر کنم بیشتر معلوم باشه. خب داستان از این قراره که ما حدوداً 2 ساعته داریم، بیشتر 3 ساعت، نزدیک به 3 ساعته داریم ارتفاع کم میکنیم و حدوداً 1200 متر بالا اومده بودیم و فقط 300 متر برگشتیم پایین. ساعت داره به 4 نزدیک میشه. توی پاییز و زمستون هم شما باید هرچه سریعتر ارتفاع کم کنید که به تاریکی نخورید. ما تجهیزات نوری داریم ولی باید حتی الامکان تا جایی که میشه ارتفاع رو بیشتر کم بکنیم. یه مقداری از تصورمون خارج بود حقیقتا، یعنی چک کردیم ارتفاع رو، فکر نمی کردیم که اینقدر کم ارتفاع کم کرده باشیم. فکر می کردیم حداقل نصف مسیر رو اومدیم ولی فقط 1/3 اومدیم. یه مقداری اینجور وقت شرایط استرس زا میشه
ولی با مدیریت میشه فرود موفقی داشت و امیدوارم که همین اتفاق بیفته و بتونیم به سلامت برسیم به مقصد. همچنان در مسیر پایین رفتن هستیم و شیب‌های اساسی ترش رو یه مقداری رد کردیم. منتظریم که از یه جایی به بعد دیگه تقریبا مسطح بشه که بتونیم با سرعت بیشتری مسافت رو طی بکنیم. الان یه مقداری نزدیک شدیم به مسطح شدن مسیر. یکی دو تا شیب دیگه هست و بعد دیگه این برنامه به پایان میرسه. ببخشید که دوربین انقدر تکون خورد. دیگه هوا واقعا داره تاریک میشه و ما همچنان نرسیدیم و اصلا نزدیک هم نیستیم و هر چقدر ارتفاع کم میکنیم کم نمیشه. ولی بچه ها اینجا آثار باستانی پیدا کردن. من الان میام جلوتر که امیر جان توضیح بدن راجع به این آثار باستانی. بعد میرم عقب‌تر هر جا که مناسب بود. بله بفرمایید. این کله کروکودیل نگاه کن، چشمشو میبینی اونم دهنش. کله کروکودیل سبب می‌تازی رو دماغ باله. بیا پایین. از این نقطه نگاه کن، یه وایکینگی کرده. یه وایکینگی. حالا بیا جلو. اینجا یه لاک پشت داریم. اینو از این زاویه ندیده بودم. بی جلو. نه این شبیه دایناسوره. اون چششه. این دایناسور انتا اینجایی کرده. آقا اون چششه، اون چیزشه. معلومه نیست. اینجا هم یه شتر و یه لاک پشتی کنارش نشسته. بعد ما وسط نه یه ما درخت این وسط از خدا بگیم جنگل ترسناکا و فیلم ترسناکا فشار اومده، ارتفاع زده شده یه ذره بالاخره سخته مسیر. بی ادبی بکنم یا نکنم؟ و توی یوتیوب هم بگو که تو پیگیر بودی که بدونی که آیا مجازی استفاده بکنی از این لباس. آره به خدا من پرسیدم، من از بقامات مسئول پرسیدم سر کلاس آموزشی. همه میگفتن کدوم خرید مگه استفاده میکنه بعد سربازی لباسشو. و تو هم به این دلیل استفاده کردی که لباس خیلی با کیفیته. خدای خوبه. نه خب ما یعنی نیتمون خیره. اگر نه دوست دارم لباسارم. آره کی گفت اینترمدییت این کو؟ اون اینترمدییت اولی بار کی گفت؟ اینترمدییت که سطح زبانه. تو با این گفتی نوشته بوده اینترمدییت فلانه. یه چیزی گفتم ولی یادم نمیاد چی گفتم، ولی اینترمدییت نبود. من مدیوم هم نبود که سایزه. نداشت اسماله ولی اسمال نیست، 4x لارجه. قصه اینجوریه که یه ذره بچه‌ها ارتفاع زده شدن و از نظر بدنی هم خیلی ضعیفن. حالا من در این دوران کرونا خیلی آمادگی بدنیمو حفظ کردم. بچه‌ها یه مقدار افت بدنی داشتن. داره سختشون میگذره. من تمام طول این مسیر من مثل بز کوهی میدویدم بالا می اومدم و هی باید منتظر موندم که بچه‌ها خودشونو برسونن. به من یه ذره سخت گذشت به خاطر اینکه زمان من تلف شد، ولی به هر حال خوشحالم که تیم رو تنها نذاشتم توی این صعود سخت. ولی برو
بیا فقط برو. بیا تا هیچی بهت نگفتم بیا برو. من موش آزمایشگاهی تو بیا اون وسط دوربین تو. یه کله اینو گرفته رو سلفی. بچه‌ها ما در حال صعود به کوههای چیز هستیم. خیلی نکته بهداشتی بگم، حتما الکل با خودتون بیارید، دستمال کاغذی بیارید. یک بار ما دستمال کاغذی نیاوردیم فلان شد. بنمون کن بابا آقا پاشو بیا. تو اگه مرد آمدنی بدون دستمال کاغذی و بدون نکات ایشون هم میای چرس میگه جوانه به ایمنی و حتما باید رعایت کنید و به خاطر این اراجیفی که گفت با زانوش همینجا تنهاش میذاریم. خداحافظ.